سلام، وقتتون بخیر. من سینا ولی‌الله هستم و با برنامه چند شنبه در خدمت شما دوستان عزیز، عزیزان دل، در خدمت شما به مدت یک ساعت. یه نکته‌ای به ذهنم خطور کرد چند روز پیش. دیدین بعضیا رو وقتی که دارن حرف میزنن یه چیزایی رو بین جمله‌ها و صحبت‌هاشون اضافه میکنن به صحبت اصلی که شنونده در واقع مبهوت میمونه که این چه ربطی داشت به صحبت‌ها. مثلا اینطوری مثلا شروع میشه، طرف میاد مثلا واسه یک نفر دیگه یا واسه دو نفر یا واسه یک تعدادی این ماجرا رو اینجوری تعریف میکنه: دیشب رفته بودیم با ژاناس و گیجلار و کوشین شام بیرون، چهار نفری چپیده بودیم توی پورشه کایان تنگ، تا رسیدیم جونمون اومد بالا، دیگه اعصابم داغون شده بود، دیگه منم تحمل نکردم، خیلی بد برگشتم بهشون گفتم که کوشین من دفعه بعد با مازاراتی خودم میام، حوصله ندارم مثل کتاب بچسبم به بقیه واسه یه شام کوفتی. خب ببینید، همونطوری که متوجه شدید توی این مکالمه که کلا چهار خط بیشتر نبود، دو سه تا نکته مبهم و اضافی وجود داشت که دلیل حضورشون برای شنونده کاملا مجهوله، یعنی اصلا نمیدونیم برای چی اینا گفته شد، چون تأثیری در داستان نداشت. اینو معادلات چند مجهولی توی مکالمات روزمره بین افراد مختلف و خاص، افرادی خیلی خاص پیش میاد. همه هم باهاش برخورد داشتن. چند وقت پیش بنده خودم شخصا رفته بودم کفاشی که کفشم رو درست کنم، یه دفعه از توی چون توی مرکز خرید رفته بودم برای جنرال، تو خیابون نبود، توی مرکز خرید یه مغازه بود کفش درست میکرد، رفته بودیم اونجا، یه دفعه دیدم یه صدای خانومی از بیرون مغازه بلند شد که ببخشید شما میتونید به من کمک کنید؟ همه فکر کردن خب مثلا یکی بهشون حمله کرده یا مشکل جسمی، سکته قلبی یا اتفاقی واسه شما افتاده. همه ریخته بودن بیرون که به این خانم محترم کمک کنن، چون همه هم خیلی دوست دارن که به خانم های محترم کمک کنن، اصلا فرقی نمیکنه، ولی اگر آقاه باشه که محترم یا غیر محترم باشه، کسی بیل هم تو فرق سرش نمیزنه. این یه نکته، این نکته خیلی خاصیه که ما داریم، من خودم هم همینجوریه. حالا به هر حال کل مغازه‌دارا و مردم به هر حال ریخته بودن بیرون که کمک کنن به ایشون، که ایشون فرمودن که چون تشریفم نمی آوردن توی مغازه دیگه، از همون توی بیرون مغازه فریاد می‌زدن که کمکم بکنید و به دادم برسید، البته نه به دادم برسید، همین که میتونید به من کمک کنید، که فروشنده گفتش که چه کمکی لازم دارین خانم. خانم فرمودن که کفش شنلم رو فرستادم شنل فرانسه درست کنه، میگه چون کفش سفارشی و اختصاصی بوده هیچ کس نمیتونه درستش کنه، یکی از دوستام گفته فقط شما میتونید منو کمک کنید. فروشنده گفت خب تشریف بیارین تو، چرا بیرون مغازه دارین داد میزنین؟ فرمودن میخوام مطمئن شم که میتونید درستش کنید، که اگر میتونید برم خونه 17 جفت کفش لوی ویتان و لابوتان هم دارم که بیارم شما درستش کنید، چون کف همشون خط افتاده دیگه روم نمیشه بپوشمشون. خب باز دقت بفرمایید که همه این اطلاعات دقیق، اون هم به صورت این، یعنی به این صورت که مثل نون خشکی‌ها و نمکی‌های قدیم در اماکن عمومی عربده زده میشه، نون خشکی نمکی، به این صورت. خب به هر حال یه مقدار نامعقول و عجیبه دیگه در حال حاضر در قرن 21 و به این صورت وسط یک مرکز خرید دم مغازه یک حالا کفش ساز یا کفش درست کن یا کفاش یا اصلا کفش فروشی یا هر مغازه دیگه، یه خورده عجیبه ولی منطقیه. چرا؟ چون برمیگرده به همون دلیل مجهول اولی که اشاره کردم. اینا البته هنوز بچه‌ها میگن اشاره نکردم، دلیلی هم نداره اشاره بکنم، چون دلیل خاصی نداره، که اینا مجهوله، مجهوله که اشاره بهش نمی‌کنن، که مجهول اینجوریه، من خودم هم نمی‌دونم چیه، ولی خب مجهوله دیگه، دلیلشو نمی‌دونم چیه ولی میاد، اصلا اینجوری با خود ما میاد بی خودی. والا شاید باورتون نشه ولی اینجوریه. داشتم خدمتتون عرض می‌کردم که حالا بهش می‌پردازم و میگم چی هست و چه جوریه و چه کارهایی می‌کنیم و اسمش چیه، ولی صبر کنید، عجله نکنید، هول نزنید، هول ندین هم دیگه رو، هول ندین هم دیگه، آروم بایسین. خدمتتون عرض بکنم که این چیزاست، فیسبوک و توییتر و اینستاگرام، هشتگ هم که در خدمت شماست، هشتگ سینا بیلش، هشتگ چند شنبه، هشتگ فارسی وان تیوی، اینا هشتگ هاست. کوچلوارم به خدمتتون عرض بکنم به دلیل اعتراضات بیش از اندازه یا به دلیل اعتراضات زیادی که در این زمینه شد در رابطه با رنگ لباس، چون من هی رفتم رنگ‌های مختلف پوشیدم که شما باز
ناراحت نشین، گیر ندین که چرا کت و شلوار تو رنگشو عوض می‌کنی. شما نمی‌دونم تلویزیوناتون سیاه‌سفیده، من سیاه‌سفید پخش میشم، چه جوریه این برنامه که هیچکس متوجه تعویض رنگ کت و شلوار من نمیشه؟ شما محبت کنید بنده رو، اینو ببینید. بله دیدین، دیدین من دارم کت و شلوار رنگای دیگه دارم، ولی به اعتراض به این قضیه، به خاطر اینکه فرقی نمی‌کرد به حال شما، من تصمیم گرفتم که هم رنگ، چون شما به کت و شلوار من ایراد میگرفتین که چرا رنگش عوض میشه، لباس بند رو میگفتین چرا فقط یه رنگه، برای همین تصمیم گرفتیم ما همگی با هم دیگه دست به دست هم دیگه بدیم و در این اعتراض همه از این بعد مشکی پوش بشیم. چرا؟ چون مشکی رنگ عشق. ببخشید تمنا میکنم در خدمتتون هستم. حالا این مجهول ما اسمش چی هست؟ بهش چی میگن؟ راستش چجوری بگم، اسم نه که اسم نداشته باشه، اسم داره، اسم داره، ولی به یه دلیل خاصی، به دلیل لول بندی خاصی که براش در نظر گرفته شده، توی شرایط مختلف اسمای مختلف هم داره. مثال میزنم براتون، بعضیاش رو میذارن، بعضیاش رو میدن، بعضیاش رو در میکنن، بعضیاش رو میان، بعضیاش رو هم میخورن. صبر کنید، صبر کنید، میدونم که به خاطر محجوبیت و پاکی و نجابت الان چند نفر لب پنجره دارن خودشون از شدت شرم پرت میکنن بیرون. نه، پرت نکنید، صبر کنید دوستان، بیا تو قربونت برم من، بیا لنگتو بندازیم بره پنجره، بیا تو، بیا تو. نه، اینا اونقدر که به نظر میان بد نیستن که عزیزم، باید ببینید چی گذاشتیم پشتشون، یعنی قبلشون در واقع، که ببینی که اونجوری که به نظر میاد نیست. ببین، کلاسه که میذارن، پوزه که میدن، قمپوزه که در میکنن، در واقع یه مدل دیگه شه که میان، و زیادیه که به هر حال میخورن، که ما در واقع این آخری رو به دلایل شخصی تو این برنامه بهش نمیپردازیم و راجبی صحبت نمی کنیم، ولی خب به هر حال چون بقیه موارد قابل پرداختن هستن بهشون، ما به اونا میپردازیم. حالا این قضیه همین مجهول ما که اسمشو اعلام کردم خدمتتون چند وجهیه، به مدلای مختلف هم بروز میکنه. حالا بروز کردنش شرایط داره، اون اسمش بود، اینم شرایط بروز کردنشه. مثلا کسانی رو که استفاده از یه وسیله رو بلد نیستن، اصلا نمیدونن چجوری مثلا این وسیله رو باش کار میکنن، میرن مجهزترینشو، مجهزترینشو میخرن که بگن آره ما هم، آره شما هم، آره نه ما، آره بهترینشو. یعنی مثلا میرن دوربین عکاسی میخرن با کلیه لنزا و مخلفاتش، یعنی دوربین میخرن باهاش فیلم لورد آف درینگز رو میساختن. بعد حد اکثر استفاده‌ای که ازش میکنن اینه که مثلا توی سفرهای کویرگردی و شمالگردی از پوست هندونه و خربوزه نیمه خورده بچه‌ها و جهش‌های همگانی دیدی رفع همه با هم دیگه میپرن بالا، این ریختی عکس میگیرن توی کوه و کمر، از اینا عکس میگیرن بعد میذارن توی فیسبوک برای نشون دادن درجه شادی و خوشبختی و شور و عشق درونیشون، که در واقع هدف اصلیش سوزاندن قسمت‌های مختلف بدن بعضی از دوستان خیلی صمیمیشون بوده. اینا رو آپلود می‌کنن برای تقریبا میشه که آپاس کردن و سرخ کردن اون قسمت‌های مورد نظر. یا حالا یه سری از دوستان که اسمارت فون دارن، اسمارت فون هم همین تلفن‌های جدیده دیگه، مثل آیفون میمونه، شبیه آیفون میمونه، تاچیه، اینجوری اینجوری میز قشنگ نازه، همه میخوان، همه دوست دارن، به هر کی میگی چی میخوای میگه آیفون میخوام، اصلا نمیدونه آیفون چیه ولی کلا آیفون رو میخوان همه. این همون اونه، کلا دوستان اسمارت فون رو فقط فقط بجز تلفن و مسیج و کارهای ارتباط برقرار کردن، بجز اون قسمت، تنها کاری که بلدن باش بکنن انگری برده که بلدن بازی کنن باش. بعد همه هم میرن 64 گیگابایتیش رو میخرن، یعنی گنده ترش، نمیدونم چی میخوان بریزن توش یا به چه دردشون میخوره، اونو من نمیدونم، ولی به هر حال همه میخوان نشون بدن که چی؟ ببین با کی طرفی؟ اینجوریه. حالا 0.5% از استفاده‌ای که میشه از آیفون یا هر اسمارت فون دیگه ای رو کرد، 0.5%،
فقط 0.5% از استفاده ای رو که میتونید ازش بکنید رو 99% از صاحبین اینو گوشی ها بلد نیستن. اصلا نمیدونن چجوری باش میشه استفاده کرد، چجوری میشه باش کار کرد، هیچی. ولی باز همه میرن میخرن. دلیلش هم همچنان مجهوله، مثل باقی غذایی که مجهولن. لپتاپ مک و اپل هم که اصلا نگو و نپرس، اینا استفاده تخصصی داره. بیشتر هم کسایی که در زمینه میدیا کار میکنن لازمش دارن، یعنی برای مثلا رفتن فیسبوک و چک کردن فیسبوک و دیدن عکس دختر خاله و پسر خاله و باقی دوستان و فک و فامیل، این فرقی با باقی کامپیوتران نمیکنه. یعنی تفاوتی نداره شما اینو داشته باشی یا چه میدونم پنتیوم 100 بود قدیمی اولیه، آمیگا 500 بود و پنتیوم 100 اونا رو، یعنی حتی اگر اون کامپیوتر هم داشتین هنوز تو خونه مونده اونا هم همین کارو میکنه. میتونین برین تو اینترنت و فیسبوک و هر جای دیگه رو که دوست دارین چک بکنید. ولی هر کیو میبینین میره آقای کارگردان گردن بنده رو یه فکری بالش بکن قربون شکلت برم که میرن جدیدترین و مجهزترینش رو میخرن میذارن اون گوشه. چرا که نه؟ چرا نکنن؟ کی دوست نداره این سیبرو؟ این سیبرو کی دوست نداره؟ همه دوست دارن. انقدر باحاله، انقدر نکات مثبت داره. ببین همه اون کارهایی که گفتم اون میشه باش کرد، هم میشه گذاشت، هم میشه داد، هم میشه در کرد، هم میشه خورد، هم میشه اومه، همه کار میشه باش کرد. خیلی تأثیر داره. یه سیب گاز زده این همه قابلیت داره. حالا جدا از وسایل الکترونیکی و غیر الکترونیکی، بازم هستن کسانی که مثلا توی 50 متر آپارتمان با 2 تا بچه از شدت کمی جا روی در قابلمه و اجاق گاز نشستن از تنگی اینجوری، ولی 2 تا سگ دابرمن دارن که به هر حال از قافیه و از قافله عقب نمونن، یعنی از هر 2 تا قافا قافیه و قافله عقب نمونن. میز بیلیارد و پیانو هم که دیگه شکر خدا همه دارن. یارو تو خونه مثلا اتل متل توتوله رو بلد نیست، اتل متل، یعنی منم بلد نیستم البته، ولی خب در همین حد و حدود بلد نیستن با هیچ سازی، حتی با در قابلمه و پشت قابلمه هم بلد نیستن مثلا این آهنگ و این ترانه فولکوری که مون رو بزنن اتل متل توتوله رو. بعد پیانو دارن رویال، از اینا که مثلا درش باز میشه، از در خونه که میان بیرون این پیانوه، از زیر پیانو میرن مثلا همون زیر کاراشون رو انجام میدن. بعد مثلا اگر لباسی چیزی بخوان در پیانو رویال رو باز میکنن، از اونجا لباس رو عوض میکنن، در رو میبنن، کلن خونه توی همون پیانو رویال میچرخه. میز بیلیارد هم که دیگه به هر حال هست دیگه، لازمه. دیدم دوستانی رو که میز بیلیارد رو در داخل منزل ازش استفاده زیادی میکنن، لباس ها رو پهن میکنن روش. دیگه خدمتتون عرض بکنم که غذا میخورند و یعنی هر کاری از دستشون بر بیاد میکنن با میز بیلیارده، چون به هر حال خونه 50-60 متری و یه میز بیلیارد مثل یه اتاق خواب میمونه. به هر حال وجود این لوازم حیاتیه آقا، اینا تو خونه لازمه، نباشه خونه زندگی آدم اصلا پایه و بنیان نداره. مثلا یه چهارپایه لغ میمونه که مثلا یکیش هم در رفته، نمیدونی بشینی روش پا، خیلی شرایط بدی. اینجوری نگاه نکنیم به قضیه، اینجوری نگاه نکنیم. سلام، خوب هستی؟ اتفاقی افتاده؟ نه ببخشید، من یه پروژه دارم برای مدرسه‌ام، بعد می‌خواستم ببینم آرم بنز چقدر از دستم کوچیک‌تره، میتونم یه عکس بگیرم؟ آره خیلی ممنون. مرسی. خیلی ممنون. نه دستتون درد نکنه. بله مرسی، خدا نگهدار. عالی شد. چه لایکایی رو این بگیرم من. اما مسابقه برنامه چند شنبه در ماه اسفند ماه اویشن کلاب، نه ببخشید یه چیز دیگه بود. بله، مسابقه چند شنبه ابی نه ابی نیست، همین خودمون. خدمت رو عرض بکنم که مسابقه رو محبت بکنید، این عکسه که بریم توی صفحه فیسبوک من تشریف ببرید، چون خیلی از دوستان باز دوباره فرموده بودن که ما کجا میتونیم بریم جواب مسابقه رو بدیم. فرق سر من رو فیسبوک، برو توی صفحه فیسبوک من
بله اینجا این عکسو میبینی که محو دیده نمیشه اینجا. این زیرش جواب بده. این زیر. میبینی؟ این زیر جواب بدیم باریکلا. من از بین اینایی که جواب دادن یکیو بهش آیفون میدم. سر ماه. اول فروردین. یعنی آخر چیزی که تموم شد، اسفند که تموم شد، اول فروردین که بخوام مسابقه بعدی رو اعلام بکنم به اون یکی جایزه میدم به ماه قبلیه. مثل حقوق میمونه. سر ماه حقوق کار میکنیم، آخر ماه حقوق میگیریم. باریکلا. لباس پوشیدنم میره توی همین معادله چند مجهولی، یعنی حرکت میکنه و این قابلیت های لازمه رو که اعلام کردم بارها و بارها و خیلی از دوستان باز دوباره شدن پنجره رفتن که خودشونو پرت کنن، چون میدونین که دوستان خیلی سر به زیرن. همه شما یک کلمه حرف نامشخص بزن تمومه، دوستان اصلا نمیتونن تاب بیارن صحبت‌های نامعقول و مجهول رو. شرم، این شرم وجود، این شرمی که تو چشای ما مثلا هست واقعا تأثیر بسیار زیادی داره. همینجور الکی که نیست آقا. درسته که ما شب تا صبح داریم سریال‌هایی رو میبینیم که خواهر و مادر و برادر و پسرمو دخترمو جد آباد و در همسایه و بقال سر کوچه و تعمیرگاه و دیگه نمیدونم این و اون و حرم سرا و دیگه نمیدونم فلک سرا و دیگه نمیدونم ولی اسمشو که نمیاریم، که حرفشو که نمیزنیم، میبینیم فقط. دیدنش مشکل نداره. به هر حال این دوستان از دم پنجره مجددا بیاین پایین. لباس پوشیدنم میره توی همین قضیه. دیدین بعضی از دوستان یه چکمه میخرن، بعضی از دوستان مؤنث البته یه چکمه میخرن، بعد دیگه از کشاورزام چشمشون بیشتر به آسمونه که بارونی چیزی بزنه که بتونن این چکمه رو بپوشن. به هر حال آخرش هم دیگه میبینن بارون و برف چه اتفاقی نیفتاد. حالا الحمدلله که برف زیاد اومده امسال، ولی اگر هم نمی اومد دوستان در هوای کمی تا قسمتی ابری بالاخره میپوشیدنش که برن از خونه خودشون سوار ماشینشون برن خونه دوستشون واسه شام با چکمه، که نکنه یه موقع این چکمه رو که دوستان برای دلایل چجوری بگم سرمایی و گرم بودن بدنشون خریدن استفاده نشه. حالا خدا نکنه که اتفاقی بشه، برنامه چیز بشه، ردیف بشه و مسئله پیش بیاد که بخوان این دوستان برای فعالیتی چکمه رو از پا در بیارن. اون بوی مشمئز کننده پا بعد از بخوری شدن توی اون حرارت دیگه سگ و گربه رو هم دور که چه عرض کنم. آقای کارگران گفت دور میکنه. دور نمیکنه قربونت برم، به هلاکت میرسونه، به هلاکت، چه برسه به انسان. اینجوری حالا یه عده دیگه هم هستن، این چکمش بود، صندل میخرن وسط چله زمستون، بعد در رابط صندل رو بپوشن دیگه، خریدن پول دادن دیگه، بعد انگشتای پا اندازه سوسیس و کالباس از سرما قرمز شده ورم کرده، ولی خب به هر حال برای به هم نخوردن غیر و فر توی چلوشل برف و بارون چلب چلب را میرن که به هر حال نشون بدن که بله هست این صندله رو ما خریدیم و هست ما هم داریمش. بربری این مارک بربری رو که دیگه فقط دستمال سفره و دیگه دستمال توالتش رو برای بچه ها ردیف نکردن. مارک بربری چارخونه هستش معروفه، از کدوم پرچم بگم معروف داره این چارخونه. هر کیو میبینی یه شورتی، پیرهنی، شلواری، یه چیزی که از بالا تا پایینش چارخونه است و پوشیده. جالب هم اینجاست که خود کمپانی بربری از این طرحها بیخبره کاملا. اطلاع نداره این طرحها رو کی طراحی کردن، کدوم طراحشون کرده، بیخبر چرا مثلا کجا فروختن، کجا تولید شده. کمربند هرمس همین که روش یه اچ داره، از کمربند ایمنی که تو ماشین باید ببندی بیشتر میبینی به کمر برای بچه ها. هر کیو میبینی یه دونه از این اچ ها.
بعد نمیدونم بستن این کمربند اچ چرا یعنی بستن کمربند قهرمانی مسابقات بوکس میمونه. یعنی میبندن؟ علی محمد علی بیات با داشتن اون کمربندهای مختلف قهرمانی بوکس جهانی انقدر به خودش نمیبالید که دوستان با یک کمربند هرمس انقدر یه دفعه بال در میارن و پرواز میکنن طرف جو. یکی بعد بگیری بکشد چون پایین. حالا خدمتتون عرض بکنم که خیلی از این دوستان اگه میرن لباس مارکدار میخرن دلیلش کیفیت خوبه ها. اینو گفته باشم یه موقع فکر نکنین دلیل خاص دیگه ای داره، دلیلش کیفیت خوبه اونه. فقط نمیدونم چرا وقتی یه چیز مارکدار میخرن باید از 7 کیلومتری معلوم باشه که چه مارکیه. مثل پرچم کشور باید باشه که دیده بشه، مثلا پرچم مثلا نپال، پرچم اندونزی، مثلا اینجوری باید مثلا دیده بشه از دور که بدونی که وارد کدوم مرزی داری میشی. برای همینم مارکایی که مشخصه خاصی برای تشخیص مارکشون ندارن، من مثلا چه میدونم مثلا جورجیو آرمانی که چیز خاصی نداره، محبوبیتش هم خب خیلی کمه. مارک وقتی لباس مارکدار وقتی میخری باید معلوم باشه دیگه که چی خریدی دیگه، معنی به چه دردی میخوره. میخوام 70 سالیه اون لباسو من نخرم. ما که نمیتونیم که مثلا تگ لباسو تمام مدت آویزون خودمون بکنیم که آویزونمون باشه. خب به هر حال آبروریزی هم هست دیگه. چیکار میشه کرد؟ اینکه یه جوری لباسه رو تهیه بکنیم که قشنگ مشخص باشه. خب این بربری خیلی خوبه چون چارخونه است که همه میدونن این مال بربریه. یه لوی ویتان هم هست که یاد یه خاطره افتادم، یکی از دوستانی توی استودیو بودیم، ما استودیوی دوبلمون، توی فیلم یکی کیفی رو گذاشت اونجا، گفت لویز ویژنه. کی لویز ویژنه؟ میشناسی طرفو؟ گفتش که نه، کیفر رو میگم. کدوم کیفر رو میگی؟ گفت این کیفر رو دی؟ گفتم لوی ویتان رو میگی؟ گفت تو آمریکا بهش میگن لویز ویژن. حالا بعضی ها هستن یکم مطلع ترن، یکم اطلاعاتشون از این لحاظ بالاتره، میرن سراغ همون لباس هایی که پرچم نماست، همینو که عرض کردم خدمتون. بعضی دیگه یه جوری دیگه تگ لباس رو نگر میدارن. آخ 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 اینش قشنگه. تگ لباسو که عرض کردم خدمتتون دوستان نگر میدارن. چه جوری؟ این رو البته من تحقیق کردم دارم خدمتتون عرض میکنم. یه سری کت و شلوارها هست که تولید چینه، بعد یعنی تولید کارخونه های رسمی تولید لباس نیست، مثلا مال گوچی و لوی ویتان و دیگه نمیدونم این برند های یا مارک های معروف نیستن. مثلا یک کارخونه بزرگ توی چین واسه 10 تا کوچلواری مختلف کوچلوار میدوزه، نمیدونم مثلا حسن قلی و قلی لولی و مثلا لولی بولی و بولی گولی و جیمی کولی و مثلا لوی کولی، مثلا اینا همشون هم توی کوچلوار فروشه به عنوان کوچلوارهای مارکدار فروش به فروش میره. حالا اینا رو همه رو میفرسن اونجا توی اون کارخونه درستش بکنن. بعد تو اون کارخونه وقتی اینا رو میدوزن، برای اینکه وقتی از رگال با این چیز آویزونش میکنن توی انبار، وقتی میخوان بفرسنش مثلا با کامیون بره دم مغازه مورد نظر، چیکار میکنن؟ اینجای آستین، اینجا آقا، اینجا اسم مثلا جیمی کوپوپولو که اسم برندشه، یا لوی کوتالاکا که مارکای خیلی معروفی هم هستن، اینجا میدوزن. وقتی کت آویزونه شما این قسمت دست رو میبینی از بیرون، میگی که مثلا چون تو چینه مثل کوچا واگا وگیگا واگا، یعنی که ترجمهش میشه که مثلا چواکوا، این کت شلوارای این ردیف مال کارخونه جیمی کویویه، اینا رو ببر بده بهشون. بعد دوستان هستن که به دلیل اینکه فکر میکنن این تگ اینجا یعنی اینکه لباس مارک داره و کلا اینو گذاشتن اینجا که شما بدونی مارک لباس چیه، بدون اینکه بخوان دخل و تصرفی در این قضیه نشون بدن، یا بدون اینکه بدونن حالا این لباس مارکدار خوبه یا بده یا حالا چه جوریه، برای اینکه به دوستان اطلاع بدن که این لباس از کجا اومده، این همیشه اینجاست. خب میگفتی چقدر خستم. آنجا نمیری؟ آنجا، یعنی این تگه از روی آستین برداشته نمیشه.
اینم فقط برای اینه که دوستان دیگه وقت تلف نکنن دیگه، اگه کسی دید این لباس رو به چه قشنگی تن شماست، تن ماست در واقع، نیاد بگه که از کجا خریدی، دیگه از همون روی آستین دیگه بفهمه دیگه، وقت تلف نکن دیگه، از کجا خریدی، کی خریدی، نمی چند خریدی و چند تا برای چه عالم خسته می کنم، هزار تا کار داره. وقت تلاست آقا، وقت تلاست، وقت تلاست. اینا دلیل خاصی نداره، نه اینکه بخوایم مثلا چیز مجهولی رو نشون بدیم یا کار مجهولی رو بکنیم، نه، برای صرف جویی در وقت. الو ماما سلام، برای من الان باشگاه اومدم، منتظر اتوبوسم. عالیه این، خب یکم به هیکلم برسیم، میخوام عکس رو بذاریم، عکس خوب در بیاد. یه نکته ای رو من خدمت شما عرض بکنم، من یه توضیح رو بدم چون خیلی براشون سوال بوده. این گروه دیوان که با ما دارن فعالیت میکنن و کار میکنن یا با بنده دارن توی برنامه همکاری میکنن، از اولین بیننده های برنامه بودن. از اون موقع که من میگفتم هشتگ چیه و هی مثلا برای ماها همه میپرسیدن هشتگ چیه و چه فرقی با خشتگ کنه، میدونم تشتگ داره، اینا یاد گرفته، یعنی میدونستن چیه. برای همین ویدیوهای کوچیکی درست میکردن با همین هشتگ واسه ما میفرستادن، خیلی هم جالب بود. بعد من دیدم بچه‌های بسیار با استعدادی هستن، سحر و لیزا و مازیا، گفتم خب برای چی بیخود بیجد بچه‌ها کار بفرستن و ما استفاده نکنیم، بذار بر اساس موضوع برنامه اینا هر کدوم یه کاری رو انجام بدن، برای ما یه تشویقی هم باشه براشون. به هر حال اینها، این سه نفر از بیننده‌های باحال و با معرفت و با استعداد برنامه هستن که ما بهشون این فرصت رو دادیم که بتونن کارهاشون رو توی برنامه نشون بدن. اگر کسی دیگه ای هم هست که فکر میکنه از اینا بیشتر استعداد داره، یا اینا استعداد ندارن اونا دارن، یا کلن اونا بیشتر دارن اینا کمتر دارن، یا هر جوری دیگه که مد نظرتون هست، بفرستین این گوی و این میدان. شکر خدا مدل و طراح دکوراسیون داخلی هم زیاده، یعنی همه هستن، یعنی همه یا مدلن یا طراح دکوراسیون داخلی، فقط نمیدونم این طراحان دکوراسیون داخلی چرا خودشون عین تقریبا، یعنی هم خودشون هم منزلشون عین میوه فروشی های میدون حسن آباد میمونه از لحاظ طراحی، یعنی این اساتید چرا این شکلی و این فرمی در واقع از استعدادهاشون استفاده میکنن. حالا باز خدا پدر و مادر فیسبوک رو و مارک زاکربرگ رو بیامرزه که این راه رو برای ما کوتاه کرد که ما بتونیم توانمندی هامون رو چه از نظر مالی چه از نظر جسمی با استفاده از اون به جهانیان معرفی کنیم، حتما با این آدمهایی که این فرمول مچونم قضیه رو که بارها صحبتش رو کردم در زمینه فرهیخته و دانشمند بودن خودشون و اطرافیانشون استفاده میکنن. هر فیلمی ازشون بپرسی دیدن فیلم هست بود اون کتاب ازش همون لحظه اگه بپرسی مثلا به نظرت کجاش جالب تر از همه بود، میدونی در کل جالب بود، یعنی نمیتونم به جایی خاصش اشاره بکنم، در کل جالب بود. هر چیزی رو که بگی اینا قبل از اینکه تو امتحان کرده باشی اون کارا رو امتحان کردن، حتی دقیقا حتی اون برای آبگونه، اون برای آبگونه بخش واقعا دوست داشتنیه. Mostly you, I would guess you use doubles and stuff like that on Vampire Diaries. Sometimes, but I love it. I mean, I love doing stunts. I love getting, I was a gymnast, so I love doing all that kind of stuff. And, you know, I have a lot of friends that are stunt guys, and so I kind of hang out with them a lot and bring them everywhere I go, and we practice stuff. It's just like a That's big passion. That's so funny, because I don't mean to, say the wrong thing, but you're obviously very attractive, very talented. I just don't see you as someone who's, like, kicking ass. Do you know what I mean? That's not the vibe that I get. I'm a little insulted, actually. I mean, you don't think I can kick that's some ass? That's the purpose of this show, is to bring people out and well, insult them. That's not the vibe I get. I don't see if you'll take, like you as an action star. It's not something that I think... I will be Angelina Jolie one day, and I will kick some ass, and I have the stuntmen with me all the time to prove it. Literally. You travel with stuntmen? Literally. What do you mean you travel with stuntmen? I do. Guys, come on. Get out of here.
Yeah, these are. Yeah, these are my guys. How long have they been living back there? These are your stuntmen guys, and did you want to do something today? I'm going to prove it to you, and we're going to stage a little scene where I'm at a bar and you're going to hit on me. Are you sure it's a bar or a zoo? I mean, I just want to make sure. Well, let's see. Okay, right, so you want to do a scene right now? Yeah, let's go. Okay, let's all right. Go. Okay, I'll fly this out. So this all right, is... so... set the scene. We're in a bar, and you're obviously a beautiful woman. And are these guys with me? Yeah, these will be your gang. This of is my gang. Boys. Okay, this is kind of how I roll too. Four guys in black T-shirts. That's kind of what I do. And me in a business suit. You can see me around. And so what happens? I walk into the bar. I mean, and you do what you do, what boys do, whatever you would do. All right, I'm going to come in, and I think in this scene you'd be very attracted to me, okay? Why are people laughing at that? I don't understand. Okay, here we go, and I walk in. You're drinking alone, and I come in with my standard line. I didn't know angels flew so low. Interested though. Oh, come on. I think you're interested. No one's ever turned this down. Okay, look, I said no, so please back off. You gotta give Conzie a chance. I said no! All right. Ladies and gentlemen. خدمتتون داشتم عرض میکردم که یه مطلبی هم هست که اگر موافق باشین از وبلاگ کهنه کتاب سعید براتون بخونم. خیلی جالبه. یه کتاب فروش سیاریه که توی پیکان قدیمیش کتاب میفروشه. یه وبلاگ هم داره، خاطراتشو یا اتفاقاتی که حالا به نظرش جالبه رو مینویسه اون تو. نوشته که خانومی که ادعا میکرد سخنران حرفه‌ای است و در سمینارها دعوت میشد، برای سخنرانی‌هاش دنبال کتاب می‌گشت که به درد کارش بخوره. چند کتاب بهش معرفی کردم، فرمودن که قبلا این کتاب رو خوندم. بعد از چند بار شک کردم و چند تا اسم من درآوردی رو بهش پیشنهاد دادم و گفتم این کتاب‌ها رو هم دارم، می‌خواین براتون بیارم؟ خانم گفتن اینا رو هم دارم، اینا رو هم خوندم و اصلا اون چیزی که میخوام از توش نتونستم پیدا بکنم. اصلا تصور نمیکردم که آدمی پیدا بشه که بخواد به یک فروشنده کتاب کنار خیابون پوز بده، اونم دروغکی. آخه چرا؟ تو تلویزیون دیدن هم ما داریم دوستایی که در این زمینه فعالیت‌های بسیار بسیار مثمر ثمری رو انجام میدن. در واقع هر کی بپرسی کدوم شبکه رو می‌بینی میگن بی بی سی، سی ان ان، نشنال جیوگرافیک و ساینس تی وی. برنامه‌های آموزشی و کاملا ادوکیشنال. در واقع در باب همین دوستانی که همچون خرچنگ‌های مردابی برای رقص ماهی‌های زلال پرست یا زغال پرست، در واقع چون بعضی هم هستن که زغال پرستن و شب‌ها شب‌نشینی‌های مختلفی دارن که با این خرچنگ‌ها سر می‌کنن و زغالیش می‌کنن خرچنگ رو، و الان اینا در واقع من نمی‌دونم کیان، اینا رو من نمی‌دونم کیان که پای این سریال‌های آموزشی از ترکیه و کلمبیای و کره ای گرفته، اینا رو من نمیدونم کیان، چون همه بدون استثنا دارن برنامه‌های علمی آموزشی ساینس تی وی و نشنال جیوگرافی و دیسکاوری چنل و اینا رو میبینن. کی اینا رو میبینه من نمیدونم. <تص->
اما مهمون این هفته بنا به درخواست های شما عزیزان دل، بالاخره مهمون مورد نظرتون رو که بیشتر از 100,000 درخواست برای دعوتش داشتیم رو دعوت کردیم. نه اون نه، همون دختر ریز پیزه خوشگل مشکل که درخواست داده بودیم، فقط به دلیل اینکه ما نمیتونیم هر کی رو از تو خیابون مثل آلبالو گیلاس جمع بکنیم بیاریم بداریم توی برنامه به عنوان مهمون، رفتیم گشتیم از بین ریز پیزه های خوشگل یه نفر رو پیدا کردیم که استعداد داره در زمینه فیلمسازی، یکی از فیلمسازهای جوان ایرانی هست، پگاه قائمی. سلام. سلام عزیزم. مرسی. مرسی از دعوتت. دیگه عادت کردیم نیست، میگفتی حالا از اقل بیشتر تمام خود دوباره بریم از اول شده. نه بس کنم، با ما خودم بزنیم. خیلی لطف کردیم، مرسی از دعوت. خواهش میکنم، برات عزیز دلی و هنرمند با استعداد دیگه، ای تو رو دعوت نکنیم کیو دعوت کنیم؟ منم همینو میگم به خود نگفتی که اولش. خب پگاه جان، ما که میدونیم چی کاری، خیلی های دیگه هم میدونن، اما یه عده اصلا نمیدونن. من معرفیت کنم یا خودت معرفی میکنی خودت؟ شما معرفی کنی من. پگاه قائمی یکی از فیلمسازهای جوان کشورمونه که در زمینه فیلم‌های داستانی، فیلم‌های مستند، فیلم‌های کوتاه و فیلم‌های تبلیغاتی کارهای بسیار جالبی رو تولید کردن. یک کار دیگه هم بلدن که اونو وسط مصاحبه میگم. شاید هم نگیم. نه میگم. خیلی کار جالبیه. نه. خب کار جدید، برنامه جدید، کار جدید تو دست داری که بخوای از دست بدی؟ کار جدید در واقع یک انیمیشن یک دقیقه‌ای دارم میسازم که احتمال داره. انیمیشن هم بلدی بسازی؟ انیمیشن رو من نمیسازم، من فقط مینویسم. من مثل انیمیتور فکر میکنم ولی انیمیتور نیستم اصلا. خب حداقل خیالم راحت شد گفتم یادم نمیاد بگم. آره. و احتمال داره که توی صربستان یا تایلند یا هند ساخته بشه. اصلا خیلی از هم دوره ولی در واقع حالا چه فرقی میکنه صربستان و تایلند و هند؟ حالا هر کدومش به چه دلیل ممکنه مثلا فرق بکنه لوکیشنش؟ در واقع کسایی که اونجا انیمیشن کار میکنن مثل ایران خیلی کارشون خوبه. کجا؟ تو صربستان؟ چون میگن چین و تایلند و اینا خیلی کارشون خوبه در تایلند. در واقع تو تایلند خود تایلندی‌ها نیستن، یعنی کسایی که از خارج اومدن و اونجا یه دونه پست پروداکشن هاوس به قول معروف درست کردن، اونا خیلی کارشون خوبه. فقط یه دونه هم هستش تو تایلند. توی هند که فوق‌العاده‌ن، یعنی تمام فیلم‌های هالیوودی خیلی از بخش انیمیشنش رو می‌فرسته هند. واقعاً خسته نباشم، من دیدم خیلی از فیلم‌های هالیوودی رو و اشک رو چشام جمع شده از خلاقیت‌ها و جلوه‌های ویژه‌ای که به خرج می‌بردن. واقعاً پست پروداکشن هاوسایی که توی هند هستن خیلی خوبن. بتمن رو بذارید من. واقعاً بتمن مال اونجا بوده؟ بتمن رو تازه، یعنی مال اونجا که مال مثلا دیزنی یا پیکسار یا اینو می‌دونستم که کار می‌کنم فیلم‌های بزرگ. فیلم‌های هالیوودی رو گفتی یا فیلم‌های بالیوودی؟ هالیوودی؟ من فکر کردم بالیوودی رو میگی. ببخشید من فیلم‌های بالیوودی که 100% در هند ساخته میشه. نه فکر کردم. خب مثلا من یه لحظه ببخشید. خب بگو هالیوود که بگو. که این یک فیلم یک دقیقه هست، به غیر از اون یه مستندی هست که الان 4 ساله دارم روش کار می‌کنم در کردستان عراق، آلمان و استرالیا. راجب چیه؟ فیلم برداری میشه. آلمان، استرالیا و کردستان عراق. کردای عراق، یعنی کردایی که مهاجرت میکنن یا اعتقاداتشون چجوری پخش شدن، مخصوصا کسایی که تو شمال کردستان عراق زندگی میکنن. بعد تو کردستان عراق رفتی و با اینا ملاقات کردی؟ باهاشون رفتم، یه 2 ماه اینا اونجا زندگی کردم باهاشون و خیلی کماندویی هستی واسه خودت دیگه. بله خسته نباشی. البته کتت هم مثل کماندو. فقط این چیزاش مونده. نشانهای کماندویی روی شونت نیست. خب خیلی خوبه. 4 ساله داری روش کار میکنی. 1000 داستان رو زودتر ساخته. در واقع واسه شو بخواین، من سال اول که رفتم تحقیق بکنم فیلم برداری کردیم و دیدیم که اصلا فیلم برداری خودش یه داستانه. تصمیم گرفتیم که 3-4 سال بعد برگردیم و این 3-4 سال که طول کشیده از لحاظ رفتن و برگشتن بود یا کلا کار کردن روی این پروژه اینقدر طول کشید؟
کار کردن رو پروژه و الان نزدیک یه ساله که به خاطر فیلم‌های کامرشال، تبلیغاتی یا فیلم‌های کوتاه فعلا اون پروژه رو گذاشتم کنار. ولی ادامهش میدی و تمومش میکنی؟ تمومش میکنم انشالله سال دیگه. خب امیدوارم که تمومش بکنی و حتماً هم که موفقیت آمیز خواهد بود. حالا من از اولش باز دوباره من هی رجعت میکنم به اول مصاحبه، این که چی خوندی توی دانشگاه؟ فیلم و ادبیات انگلیسی. فیلم و ادبیات انگلیسی خوندی؟ لیسانس یا فوق لیسانس؟ دو لیسانس. دو تا لیسانس؟ فوق، بله دیگه فوق لیسانس رو خواستم تو کار یاد بگیرم، یعنی خواستم که فیلمسازی رو بیشتر با کار کردن فیلمسازی انجام دادن فیلم ساختن اصل قضیه تجربه و تجربه. البته میگن که واقعا هم همینطور بود، یعنی بعد از دانشگاه تازه ما یاد گرفتیم که چجوری باید فیلم بسازیم، چجوری باید کادر ببندیم. حالا ببخشید الان دوستان بعد آموزی نداشته باشه بچه‌ها فردا بگن ما دانشگاه نمیخوایم بریم و درس نه دانشگاه رو باید برین، ولی به هر حال برای دوست دختر و دوست پسر پیدا کردن نه برای درس خوندن 100%. ما بخش بعد آموزی برنامه هم داشته باشیم، پاتون رو دانشگاه نذارید، خیلی چیزا رو دست دادین شده برای این کارای غیر فرهنگی هم شده، یه سری به دانشگاه بزنید خیلی خوش میگذره به جونشو. واقعا بهترین سالهای زندگی، بهترین سالهای زندگی. حتی من خیلی چیزا دانشگاه یاد گرفتم، ولی خب پگاه مثل که نه، من هیچ یاد نگرفتم. خب. من همه چی رو بعد از دانشگاه یاد گرفتم. خب کارای فیلم کوتاه چی؟ فیلم کوتاه الان دارم یه دونه مینویسم که تو دبی قراره ساخته بشه. خب راجب چیه؟ داستان چیه؟ راجب دوستی یه پیرمرد و یه دختر بچه است. پیرمرد عربیه و دختر بچه استرالیایی. و اینا از تنهایی که دارن، اون پیرمرد به هر حال خانوادهش رفتن یا فوت کردن، تنهاست. دختر بچه هم چون با پدر مادرش از استرالیا اومده اینجا، پدر مادرش خیلی کار میکنن، اینا همش با میده و یعنی با کارگر خونه، و این دوتا چون همسایه‌ن یه دوستی خاصی پیدا میکنن و داستان در واقع راجع به تنهاییه، تنهایی که چه دوستیایی به وجود میاد از اون تنهایی. خیلی خوبه، خیلی خوبه. واقعا امیدوارم که چه قراره که تموم بشه تا آخر سال. تا آخر کدوم سال؟ تا آخر سال 2014. تا آخر سال 2014. نه سال، نه که چند روز دیگه. خب از خودت برامون بگو و اینکه توی زندگی چه جوری اصلا وارد این عرصه شدی، چه جوری علاقمند شدی به این رشته؟ بعد توی خونه مامان بابا سخت نمیگرفتن؟ خیلی سخت میگرفتن، یعنی مثلا دختر این چه کاریه؟ دستشون هم درد نکنه تا یه جایی، چون اجازه ندادن که من وقتی بچه بودم، یعنی از بچگی خیلی داستان رو دوست داشتم، همیشه داستان میگفتم، بعد و داستان مینوشتم از 6-7 سالگی. 7-8 سالم که شد شروع کردم به بازیگری توی تئاتر. خب و خیلی خوب پیش می‌رفتم، خیلی خوب تا 15-16 سالگی به جایی رسیدم که حتی مریل استریپ مثلا پیشت کم می‌آوردم. کم می‌آورد واقعا. ولی به جایی رسیدم که حتی ایجنت بوتیو سالیا که می‌خواستن حتی منو بردارن ببرن، و اینکه مثلا می‌گفتن که حتی من ترجمه این جمله رو خیلی ببخشید که واقعا ایجنتی که ایشون رو میخواست برداره ببره در واقع بچه دوز نبوده. ایجنت یک منیجریه که افراد مستعد رو، آدم های با استعداد یا کسایی که توانایی هایی دارن در زمینه هنری، بازیگری، حالا یا هر چیزی، مدیریتشون رو بر عهده میگیرن و توی برنامه های مختلف اینا رو دعوت میکنن یا پیشنهاد میدن که استفاده بشه ازشون. هیچ حرکت غیر معقول و بچه ربایی و خدا شکر وجود داشت. اینا وجود نداشت. بعد که مادر پدرم در واقع نذاشتن، یعنی پدرم مخصوصا، ایشون گفتن که بدترین اتفاقی که میتونه برای یه پدر بیفته اینه که دخترش بازیگر شه، اینه که دخترش بازیگر شه و بازیگر موفقی بشه، این خیلی بده، یعنی اینجور میگفتم. بعد دیگه من موندم تو تئاتر به هر حال، ولی کار خیلی خوبی کردن به خاطر اینکه به من گفتن که باشه درستو تموم کن، دانشگاهتو برو، باز اگر دوست داشتی بازیگری کنی. اون موقع جمله معروف پدرها و مادرها، درستو بخون، دکتر بشو، مهندس شو، بعد از ظهران برو بازیگر شو، بعد از ظهران برو خواننده شو.
بعد از ظهر هم بریم. بعد از ظهر نمیدونم چقدر وقت آزاد داشتن مادر پدرهای ما که این وقت آزاد رو در واقع به بچه‌ها و فرزندان ارائه میدادن که هر کاری میخوای بکنی بکن، بعد از ظهر برو این کارو بکن اون کارو بکن. و این یه جنبه خوبی که داشت این بود که منو خیلی مجبورم کرد که فکر کنم راجع به چیزی که میخوام و اون بهایی که باید بدم برای چیزی که میخوام قیمتش چیه. این باعث شد که من بیشتر داستان بنویسم و بیشتر شعر بنویسم. و در سن 17 سالگی یه تئاتر کارگردانی کردم برای شکسپیر 12th night که میشه شب 12 شب 12 12 همه شکسپیر، که اون دیگه به من نشون داد که من در واقع میخوام کارگردانی کنم نه بازیگری. و از اونجا به بعد دیگه شاخه هنری زندگی عوض شد. بل. حالا که الان که دیگه الان تو تکلیفت مشخص شده دیگه الان کارگردانی خب نویسنده هیچ وقت حالا نویسنده و کارگردانی دیگه پدر و مادر هم دیگه پذیرفتن که دیگه تو در زمینه هنری و در زمینه فیلمسازی و کارگردانی دیگه با کارگردانی اوکی هن. یعنی با کارگردانی اصلا مشکلی ندارن. هنوز با بازیگری مشکل دارن؟ فکر نمی کنم دیگه الان، ولی خب اون موقع من جوون بودم، 9 سالم بود 10 سالم بود و مادر پدر من نه همون 4-5 سال پیش مادر پدر من در استرالیا خب اونجا بزرگ نشده بودن. این یه مملکتی بود که نه میشناختن نه میدونستن چه اتفاقی برای بچه‌شون میخواد بیفته اینجا. شاید اگه ایران بود فرق میکرد. خب و نه دیگه الان مشکلی ندارم. مشکلی ندارم. ولی خودت دوست نداری دیگه این کار انجام بدی یا دوست داری؟ چون ما یه سریال جدید داریم میسازیم، اگر تمایل داشته باشی به عنوان بازیگر نقش اول یا دوم یا سوم، بر از اول تا چهارم خالی در الان واقعا خیلی مشغول نویسندگی و کارگردانی هستم، ولی اگر نقشی بیاد و کارگردانی باشه که من واقعا دوستش داشته باشم و اعتقاد داشته باشم، مثلا که استیون اسپیلبرگ مثلا ایشون اگر باشن 100% اینو 100% قبول میکنی، ولی مثلا باقی برای بچه ها نه. نه خب بستگی داره خیلی از تکلیف ما رو روشن کن. ما قرارداد بیاریم امضا بکنیم یا نه؟ شما بفرمایید فیلمنامه رو بفرستین کارگردان. خب بچه‌ها آقای کارگردان محبت کنیم به بچه‌های دفتر بگید که فیلمنامه سریال بعدی رو بفرستن برای پگاه جان که ببینیم قبول میکنن یا نه. مسخره میکنین دیگه. نه به خدا جدی میگم. نه من که اگر دوست داری بازی بکنی که چرا که نه. بستگی داره گفتم به نقش و فیلمنامه و نقش یک آدم کشیه 100% آدم کش و 100% حالا چرا آدم کش و 100% چرا آدم کش و 100% این همون جاییه که گفتم بهتون میگم که چه کار دیگه ای هم میتونه انجام بده. این قسمت جالب و حساس مصاحبه است. بریم به اتاق فرمان، برمیگردیم در خدمت شما خواهیم بود. در خدمت مهمون عزیزمون هستیم، پگاه عزیز. چقدر عزیز گفتم همش عزیز. پگاه عزیز قائمی. آره. اسم آره. پگاه عزیز قائمی و یا عزیز پگاه قائمی به هر حال مهمون این هفته برنامه ماست. و چرا پگاه پگاه من عرض کردم خدمتتون که یعنی خودشون فرمودن که چرا نقش قاتل و حاضر بازی کنه، چرا نقش قاتل و آدم کش رو دوست دارن؟ خودت میگی یا من بگم؟ یکی از اتفاقاً نقشایی که خودم کارگردانی کردم نویسندگی و نقش اول رو بازی کردم دقیقاً یه قاتل بود. هم فیلمش از هم تئاترش. He was gasping air like a dying fish when I told him this. خب حالا میخوای اعتراف کنی چرا؟ به خاطر اینکه یه ورزشی هست که خانوادگی ما خیلی دوست داریم، مخصوصا شوهر خواهرم، خواهرم و من. کشتن آدم در واقع یه ورزش خیلی خاصی هست. تو المپیک هنوز فعالیت الان نگین، الان اینجا نمیشه. هنوز توی المپیک معرفی نشده برای برگزاری رسمی که آدم مدال و اینا رو بده. میکنیم اینجوری بعد دونه دونه میکشیم. خیلی خوبه اینجوری. کیک باکسره اونم حرفه‌ای. حرفه‌ای یعنی یک دفعه با مشت زد توی پهلوی من و من واسه 4 هفته غذا نمیتونستم بخورم. در نه خیلی هم با شوخی ها. چطوری اینجوری مثلا سه تا دنده من از این ور شکست، دو تاش از اون ور جا خورد. خب
از کیک باکسینگ بفرمایید که چجوری شد با این روح هنری که داشتی بازیگری میخوندی و کارگردانی و نویسندگی و شاعری چجوری شد اصلا وارد این قضیه شدی؟ از بچگی من کلا آدمای نینجا رو خیلی دوست داشتم، یعنی کتاباشون رو میخوندم، نینجا اون گورباغه چی هست، اون نینجا ترتلز، نینجا. بعد خیلی دوست داشتم راجبشون بخونم و سامورایی های ژاپنی و اینا. و ما که بزرگ میشدیم پدر من ما رو گذاشتن کلاس تگواندو و من و خواهرم تنها دخترای اون کلاس بودیم. بعد که خیلی جالب بود که حتی هر دو تامون خیلی محکمتر از پسرها مشت میزدیم، یعنی مونده بود. میگذره که من پیانو میزدم اون موقع، حتی پیانو رو گذاشتم کنار برای تکواندو و بازیگری برای تکواندو و بازیگری. بعد شاید یه 5-7 سال بعدش خواهرم با امیر شوهر خواهرم ازدواج کرد که ایشون ورلد چمپیون کیک باکسینگ هستن. واقعا؟ سه بار. و به خاطر ایشون ما دوباره راه پیدا کردیم به ورزش‌های رزمی. الان در واقع موی تای و کیک باکسینگ بیشتر از همه کار میکنیم، هم من هم خواهرم. به صورت حرفه‌ای؟ حرفه‌ای فایت نمی‌کنیم، یعنی مسابقه نمی‌دیم. من بیشتر علاقه به ورزشش دارم، به دیسیپلینش دارم تا اینکه به مبارزه. به مبارزش زیاد، یعنی تماشا کردن رو چرا خیلی دوست دارم، ولی برای اینکه برم مبارزه کنم نه اصلا. یه مش بزن ببینیم، یه مش بزن به کف دست من. بزن در میگیره. نه محکم بزن. اینکه چیزی نبود به خود. واقعا محکم میزنه. یعنی محکم تر از این نمیتونی بزنی؟ 100% ولی میتونی. نه دست میشکنه، میشکنه بابا. این نه نونه بربری میمونه. نگاه کن چقدر سنگ. این بزن. نه خوب میزنه. از تو خودم هم درد گرفتم. نگفته بودم که من هم قهرمان بوکس جهان رو همینجا مچشو زدم. آه واقعا؟ ندیدی اون قسمت برنامه رو؟ نه خیلی. مچ قهرمان بوکس جهان رو زدم. البته نزدیک 7-8000 دلار واسم خرج برداشت چون پول دادم بهش. ولی منم میتونید بزنی. آها اونجوری میشه. حتی نشوخی میکنم، من واقعا مچشو زده بودم. واقعا زدم. فیلمش هست و کاملا هم واقعی، یعنی من سند دارم. سند دارم که زدم مچشو. میتونید بزنین زیرش. میخواین یه تستی با من برین یا؟ واقعا فکر میکنی مشت قویه؟ نه بیشوخی. نه مشت هم قوی نیست. نه واقعا فکر میکنی مشت قویه؟ مشت هم قویه ولی مشت هم قوی نیست. مگه میشه؟ واقعا میشه، چون مشت از تمام بدن میاد. آره ولی خب این قسمت بدنم. ولی مشت مثل که قویه، برای کلکلشو میندازم. میتونیم کلکلشو میندازم به هر حال. از فیلم سازی. بیا از همینجا بندازیم. خب دیدین این فیلمه؟ واقعا مشتش قویه ها. سینا جان بذار من ببرم. بذار ببینم اول مزنه کار چجوری، ببینم چقدر چند مرده حلاجی. یک دو سه برو. نه مشتش قویه. نه مشتش واقعا مشتش قویه. البته من اگر منم دارم میلرزم یا شمایی داری میلرزیم، یکی ما داری میلرزه. نه واقعا باریکلا من واقعا ازش توقع نداشتم. واقعا توقع نداشتم. این همه چی میگن شما اینجا چیکار کردین؟ پوشاپس کردین؟ شنا؟ این همه شنا یه جایی باید یه جا باید بالاخره جواب بده دیگه. حالا ما مسابقه داریم. ما مسابقه داریم با مهمون. الان دیگه مسابقه رو دیدین؟ نه اینو که اصلا مسابقه چه مسابقه؟ مچ انداخت بالا. اصلا مچم درد نمیکنه. یعنی میخوام فقط بدونم. یه مسابقه با هم دیگه میدیم. بسکتبال بلدی خوب بازی کنی؟ بسکتبال؟ فوتبال دستی؟ بسکتبال خوبه. بسکتبال خوبه. فوتبال دستی؟ بسکتبال عالیه. بسکتبال عالیه. بریم باهاش یه بسکتبال بازی کنیم ببینیم مچش که قوی بود بسکتبالش چجوریه. مسابقه گذاشتیم، مسابقه بسکتبال.
جریمش باحاله. جریمش چیه؟ اینه که ایشون باید بخونن یه دهن اگر باختم، که 100% میبازن، و اگر بردم و ایشون باختن من باید بخونم یه دهن. چه قشنگ. بندش هم تازه همراهش نیست. بندم هم همراه نیست. خب این حلقه و این هم پگاه. شما پگاه و توپ و حلقه از اینجا باید بزنم؟ بله. خب ببینیم چه میکنیم. ای کاش دوربین اون زاویه اصلی نشون میداد که ببینن توپ به کجا رفت. توپ رفت استودیوی بغلی. خورد بهش، بعد برگشت. حالا یه بار دیگه اینو یه بار دیگه هم به داوانس میده. خورد بهش و برگشت. گردن بند مهمون برنامه تق و توق میکنه. دوستان ببخش. آها این یک. یکی یه دونه بسته دیگه. آها نه، سه تا حد دقل. سه تا حد دقل. حد دقل بارو بینیم چی کنم. نزدیک ولی نشد. یکی دیگه مونده. خب یه دونه شد برها. یه دونه. مرسی. بشین ببینیم. یاد بگیر. چشم. آها بفهمید. نوش بگم. خوشحال شدم. خب یه دونه زدید. امیدوار شدم. آها خب اینجا که مصابی میشه بکنم. آها خب اگه مصابی بشیم شما باید بخونم. عالی بود. عالی بود. چی عالی بود؟ همین که شما یه دونه انداختی. یکی یه دونه دیگه میندازیم. هر کی هر کی برد که 100% من میشم. بنداز ببینم. بندازی تو پارو. این مال تو؟ مرسی. اینم مال من. حتی زدی زیر دستم بعد از اینکه پرد کردی. آره پرد کرده نم اصلا سر می گذاشته بود. ماشالله. بیا بشین از اینجا قشنگ واسه همون یه دهن بخون حال کنیم ببینیم. نمیدونم چی بخونم. هر چی که بلدی بخون. ما فقط میخوایم بخونی برامون که نشون بدیم که علاوه بر فیلمسازی و نویسندگی و شاعری و کیک‌باکسینگ و بازیگری خوانندگی هم بلدی. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. تمام شد. That's it. همین؟ نه دیگه بخون دیگه. به این خوبی داری میخونی؟ نه نه. بخونش آهنگو. نه دیگه تموم شد. واقعا همینقدر بلد بودی؟ همینقدر فقط بلد. مثل منه که فقط مثلا آهنگ رو آدم ها با هم و تن تا اینجاش واقعا بلدم. دیگه همینه دیگه. دیگه بیشتر نمیاد واقعا. همینش هم خیلی زیادی بود. تا حالا من نخوندم. یعنی خوندم ولی به این فضاحت نخونده بود. این خیلی طولانی. نه خیلی خوب خوندی. خیلی خوب خوندی. اگر خواننده ای چیزی بازیگری به هر حال امروز ما همه هنرها رو کردی تو این برنامه. خیلی لطف کردی. قربونت برم عزیزم. محبت کردی. خیلی زحمت کشیدی منو دعوت کردی. خیلی خوش گذشت. به ما هم خیلی خوش گذشت و واقعا باورم نمیشد که به این خوبی بخونی. حالا حتی شده واسه این چند ثانیه. مرسی. نه واقعا خوب خوندی. واقعا خوب خوند. نه آقای کارگردان. آقای کارگردان خودش از دستم در کارم میسا. خوب خونده. قرمز شدم. باریکلا. مرسی. اما بخش زایگونه این هفته خیلی جالبه که اصلا این زایگونه یه جوری همچین این چسب اوهو متصل به این قضیه مجهول ما. یعنی این دوتا مثل دوتا دوست صمیمی در کنار همدیگه حرکت میکنن. یعنی زایع شدن و حالا پوز دادن و قمپوز در کردن و کلاس گذاشتن و اینا همه در کنار همدیگن. یعنی یه حالت خاصی دیدین هر کی هم مبادرت به انجام این کار مجهول و عجیب و غریب میکنه انگار یه نیروی خاص دیگه ای هم در جهت زایه کردنش به موازاتش در حرکته. مثلا گلن زایه گونه بر اساس همین قضیه ساخته و پرداخته شده. طرف میاد یه کاری بکنه یه افه ای بیاد اینم آنتازی افه هم یادم افتاد افه هم میایم یه افه ای بیاد دیگه یه اتفاقی میفته به نظر من
اینایی که میان این کارا رو انجام میدن وقتی میخورن زمین یا اتفاقی واسهشون میفته به نظر من تا شب که تاریک بشه هوا از جاشون بلند نشن، همونجوری بمونن تا همه برن طرفای مثلا 2-3 صبح بلندشن برن خونه که دیگه بیشتر از اون که اتفاق افتاده ضایع نشن. طرف میاد یه خودی نشون بده، در واقع یک خودی ازش خارج میشه بیشتر. چه چند تاشو ببینیم؟ مشکیرم به پایان برنامه این هفته رسیدیم و امیدواریم که این برنامه هم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. فیسبوک و هشتگاش مال شما، من هیچی نمیخوام از این دنیا و من فقط همون عشق میخوام که از تو چشای شما همینجور قلقل میریزه بیرون واسه من و واسه برنامه. همین کافی. همه این فیسبوک و توییتر و اینستاگرام مال شما. فقط تو مسابقه محبت کنید، شرکت بکنید که بعداً اگه آیفون ما دادیم به یکی دیگه کسی ناراحت نشه. ما اینجوریم. بعد آها، قبل از خداحافظی خدمتتون عرض بکنم که محبت بکنید. من 80,000 بار گفتم برید زیر اون عکسه، زیر عکس بزنید جواب رو. باز نرید روی وال و نمیدونم جاهای دیگه من جواب سوال بدینا. زیر عکس. قربون شما. شمشیر بیرون حرف که نمیشه زد بهت، شوخی و جدی هر کدوم، جدی که جای خود داره، شوخی و جد هم هیچ کدوم، هر حرفی که بها داره جای زیر سوال داره، شوخی میکنیم با همه جای حرف نداره، حالا سینا چند شنبه ها شوخی داره با شماها، اما فقط یه شرط داره، این جمله رو یادت نره، ما باید یاد بگیریم شوخی رو جدی نگیریم، شوخی رو جدی نگیری.